اول امیر یک یادداشتک بگیریم که اگر کسی مثلا بر خود یادداشت میکرد، در یک سال اول ما فقط حسی زندگی میکنیم، حس. از یک تا هفت سالگی حس، هوش، تخیل و هر چیزی را که ما در این دوره میسازیم به مبنای از این سیتاست. احساسات ما، حواطف ما، تصور ما از زندگی، تصور ما از پدر. مثلا مثال بتم، من یک مثال بتم که باز خودش بحث جداست. مثلا ما در این دوره فکر میکنیم پدر ما بهترین آدم دنیاست، یعنی که اگر عقلانه فکر کنیم شاید تو نباشه. بعضیا بله پدرای خود بهترین فکر میکنه، برای ما سعیز بهترین است، ولی پدر ما شاید بهترین آدم دنیا نیست. یا ایشان بان فکر میکنیم پدر ما قوی ترین آدم دنیاست. مثلا وقتی بوتل مرتبان آورده ما نتونستیم، مادر زور زده نتونستن، کسی که آخر گرفته باز کرده پدر بوده، او به نظر ما پدر ما دیگه سوپرمن است، سوپرمن است. دلیلی که سوپرمن نیست، یک بوتل ای بر ما دست کرده خوب ورزشکارای دیگه است. اما ما فکر میکنیم میبینین این سوسیست، این سوسیست. دلیلی که عقلی اگه تصور کنیم اتو نمیباشه. به هر صورت هوش خودش یک سمینار جدا کار داره، در موردش صحبت میکنیم. یکی از تعریفایی که میکنن هوش عامل سازگاری ما با محیط است. هرچی ما باهوشتر باشیم خود خوب با محیط سازگار کرده میتونیم، با شرایط سازگار کرده میتونیم. شما یک نفر باهوش یک بویش در یک محیط ببرین، کم هوش در یک محیط ببرین، اونی که باهوش است زود با محیط جور میاد، رفیق پیدا میکنه، دوست پیدا میکنه، کاروبار پیدا میکنه. اما اونی که هوشش کم است اونجا افسرده و پریشان میشه، چون با اون شرایط خود تطابق داده نمیتونه. بنانی بعد از افسالگی عامل چهارمی که عقل، تفکر و اندیشه است، از اف به بعد، اف به بعد در پولی از اینا حس از سر جای خود، هوش از سر جای خود، تخیل و تصور در میکلونی هم کرده را استیم. اما عقل میتونه با وجود بیاد، تا اینجا خودکار بود. اما ای تو نیست که ما افساله شدیم عقل شروع شود، نه، در افسالگی توانایی عقل شدن پیدا میکنیم. مفهوم عقل مغز میتونه درک کنه. مثلا مثل ازی که ما مثلا وقتی پیش از 7 سالگی یا 10 سالگی ریاضی الجبر خوب یاد گرفته نمیتونیم، مفهوم منفی 5 نمیفهمیم چی معنا میده، چون مغز هنوز به اون توانایی نرسیده. اونو دورایی که ما الجبر و ریاضی را خوب فهمیده میتونیم، قضایای هندسی را فهمیده میتونیم، اونو وقت توانایی عقل هم در مغز ما به وجود آمده. خب به وجود میاد که با رشد آن میتونیم احساسهای بد و از جمله استراب از بین ببریم. اگر اینی را تانستیم رشد بتیم، ما کل احساسای بدی را که در این وقت تولید کردیم میتونیم با کمک از اصلاح بسازیم، که فعلا بس ما یکی از حالتای بد است، احساسای بد است که استراب است. یعنی استراب با عقل میتونیم، کل مشکلات زندگی را با عقل میتونیم حل کنیم. این نیرویی است که تنها خدا بر انسان داده. با این هم استراب حل میتونیم هم دیگه. فعلا ما تمرکز ما سر استراب است. عقل به اساس علیت نه، بلکه به اساس دلیل و استدلال کار میکنه. کل جنبای زندگی ما به اساس علیت کار میکنه، ولی عقل به اساس استدلال. مثال میگم، یک مثال بتم ساده‌تر فهمیده شه. مثلا وزن ما به اساس علیت است. نان میخوری چاق شده میری، اینال این وزن که گرفتی تو دیگر روزی را از بین برده نمیتونی. این مثلا در ظرف 5 سالی وزن گرفتی که خوب تمرین کنی، در ظرف 1 سال اگه بتونی وزن کنی کم کنی. چرا؟ به اساس قانون علیت کار میکنه. علیت چیست؟ که تو باید ورزش کنی، نان نخوری، کم بخوری، چربی را کم کنی که تو باز بتونی را کم کنی. اما این مغز تو کار نمیکنه، عقل تو کار نمیکنه. یک باور 40 سال داشتی، 40 سال 5 دقیقه یک کسی بر تو قناعت بده که باور غلط است، 5 دقیقه وقت کار است که تو باور اصلاح بسازی، بگی نه این غلط بوده. سر از امروزی نمیگی حالی 40 سال میره داشتم 20 سال وقت کار دارم که پس ایره ما چی کنم اسلام سازم، نه، 5 دقیقه میتونه موضوع رو بر فقط اگه بتونه کسی تو رو قناعت بده که باورت غلط است. عقل اینی برکت داره و تنها قسمت آزاد است. تنها قسمت آزاد انسان چی است؟ عقلش است. دیگه هیچ جای انسان آزاد نیست. ما ده وقتی بحث آزادی میشه یادتون باشه ما آزادی نداریم. مثلا من آزادی ندارم از اینجا تا چت بپرم، 15 سانتی مزن آزادی دارم. یک کسی که زیاد تمرین کرده فرض مثال 2 متر آزادی داره، ولی تو نمیتونه که قیز بزن از جاذبه زمین خارج شه، آزادی نداره. یا مثلا بخوایم خدا 5 دقیقه توانایی را دارم، خود به خود دیگه سیستم کار میکنه، توانایی را میگیره. به این خاطر این رقم خودکشی کس نمیتونه. خودکشی وقتی میکنن خدا قید میکنه که دیگه امکانش، امکان برگشت
نباشه. در غیر از او بدون وسیله تقدس خود خود ما مثلا فقط نمیتونی، از وقت پیر میشه خود سیستمات کار میکنه که تو دیگه توانایی پیشگیریش نداری. یعنی ما او تو آزادی نداریم. تنها جایی که آزاد است او اندیشه و فکر انسان است که پر پرواز میتی عین این تا کهکشان ها میری، تا عرش فکر میکنی. تنها قسمت آزاد انسان فکرش است و نگاه واقعی بینانه داره به زندگی. دل که اینا نگاه احساسی داره، تخیلی داره، ولی عقل نگاه واقعی بینانه به زندگی داره که میتواند سبب احساسات، عواطف و هیجانات درست شود. یعنی از امروز بین احساسات خود به اساس عقل پایه‌گذاری کنیم. کاربرد و استفاده عقل استراب را از بین میبرد. یعنی نتیجه بحث استراب ادراکی هم است که عقل به کار ببرید. عقل چی میکنه؟ عقل سبب آگاهی انسان میشه. عقل سبب دانستن اندازه دقیق میشه. به اندازه دقیق میشیم. هر اندازه را که شما غیر واقع بینا نمیبینین، مثلا فرض مثال قد چقدر، اگه تو مثلا گفتی که 1.70 است، خطکش آوردن 1.70، 1.69، 1.71 بود، تو عقلانه فکر کردی. تو بگی قد ما دوست و بیارن که مثلا 1.50 است، تو از واقعیت بسیار دورستی. در تمام محاسبات هم تو است. مثلا تو محاسبه میکنی 25000 شده، دالی که تفاوت 100 افغانی شده. تو ببین چقدر موضوع عقلی دورستی. مثال عالی به خاطر از یاد نمیگیرم. سعی کن تفاوت 100 ببین با 25000 ببین. یعنی ما چقدر تفاوت داریم؟ 250 چند فرق داره با واقعیت نظر ما. اینی وقتی از واقعیت ها فاصله گرفته میبینیم این عقل کار نمیکنه. وقتی از واقعیت فاصله گرفتیم مضطرب میشیم. مثال دیگه برات بگم در زندگی چی کار داره. مثلا شرایط 10 واحد سخت میشه. اگر تو 1000 واحد او چطور خاط شد، حالا بکن خود بیگ از تیاره بنداز پایین. تو دالی که اینجا اکتیداد تا بالی است کشته نشده، ولی او از وحشت زیاد خود در بال تیاره کش. چرا واقعی بینانه سنجش نتانست؟ عقلانه قضیه را سنجش نتانست. اونجا را برای خود بهشت فکر کرد، اینجا را دوزخ. دالی که در بر بهش رفتن آدم خود در بال تیاره را میگره، میگه جای خوب باشه، حداقل خیر پشت چوکی هم باشه خوب باشه. از با خب بیخی فکر خود جره بهشت را به از بال تیاره خود بهشت برسون. چون ببینیم اول تصور این جره دوزخ کردن، او جره بهش دیدن دور از عقل است. هزارها چند تو تفاوتش دادی. بعدش اون نتیجه تصمیم گیری غلط بشید میشه. در نتیجه خود امرش رنج میکنی. بنان اندازه دقیقه بر ما میتن. مثل ترازو و متر ما میتونیم خوب دقیق اندازه کنیم. قضاره حتی سابقه در مکتب میامد. آیت میامد از وزارت. میگو بچه بگو اینمی چند سال تیست. شاگرده جواب میداد. اینا به خاطر شاگرده یاد میداد که تو با واقعیت آشنا شوی. حتی فرض مثال کاسی نان پیشتماندی، تو بر خود بگو مثلا بگو به نظر من همی 20 قاشق است، حال تو خورده برو حساب بگی ببین چقدر با واقعیت گفت فرق داره. و بعد از یک ماه تمرین میبینی چقدر با واقعیت ها نزدیک شدی، دیگه اندازه دقیق میگی. و این در کل زندگی عادتت میشه که گفت با واقعیت نزدیک میشه. در غیر از او اغراق و غلو میکنی. مثلا میره در یک مهمانی پس میاد 500 نفر آمده بود، خود از سالون اعلان کرده که ما 100 نفر گنجایش داریم. این میگه 500 نفر آمده بود. در کجا شده بود؟ سر به سر 5 منزله شده بوده؟ او خود جایی نداره، او کل 100 چوکی داره. در مظاهره رفتم 50000 نفر آمده بود، دالی که 500 نفر آمده بود. ببینید 550000 جور میکنه. از بسکیره گفتم زبان موی کشید. ببینید تو پس که زبان تا؟ ببینید هیچ موی نداره، چی کردی؟ موی چی نگرفتی؟ از بسکی بچه را گفتم دیوانه شدیم. این تو دیوانه هستی؟ خب یک اول تو رو تداوی کنیم. از دست از این سل شده معلم. میگم بچه ماسک مرا بتینی سل است، مریضی ساری است. نمیگه دکتر صاحب سل نیستم، خودت گفتی سل شده. میبینین از بس که انتظار تکشیدم مردم. خیلی کی هست که گپ میزنه؟ یک تو دگام نیکی گفته بود که شهید زنده که مونا میشه مانده. خیلی تو مردی زنده هستی؟ از واقعیت دور نرو. و این سبب میشه که اینکه اگر باز مشکل داری او کوی غم ها سر ما آمده دکتر صاحب. ما اول وار خطا میشیم کوی غم ها فرین تو بیچاره تو قصه کوچی است. میبینی که خوشیش یک دعوا کرده این کوی غم ها شده. ما هر روز خوشی لط میکنه کوی غم نمیگیم، تو دقیقه کوی غم میگی نکو. بنان اندازه را دقیق میفهمیم. عقل سبب میشه روابط پنهان اشیاء را بفهمیم.
یکی روابط آشکار است، یکی روابط پنهان است. مثلا روابط پنهان عقلا پیدا کرد که سودیم جمع کلورین یک رابطه جور میکنه، نمک جور میشه. عقلا پیدا کرد که مثلا تیاره بالش در اثر فشار تغییر هوا میتونه این چند تن فلز ما از جایش پرواز بتیم. چیکار قانون فشار گازات از سنجش دانست؟ طوری که موضوع عملا نگه پر با سادگی نمیفهمیم، باهوش نمیفهمیم، با تخیل نمیفهمیم، با عقل ای کار پیدا شده. عقلای کار کردن درک و استفاده از قوانین بر ما یاد میده که از قوانین طبیعت چطور استفاده کنیم. ما از یک قانون علیه قانون دیگه استفاده میکنیم و خوب حاکمام شدیم. اگر نه در اصل از ما کده اسب خوب میدوه، گاو بسیار قوی است از ما کده، فیل خویج نگو، اما تو در ایوان دیگه. ولی ما چون قوانین بلد بودیم از اونم فیل قوی هم استفاده میتونیم، از گاوم بر قلبی زمین استفاده میتونیم، از اسبم بر دویدن خود استفاده میتونیم و از کلش که امروز با وسایلی که ساختیم، با موترها و تیاره ها سریعتر هم شدیم، با وسایل قوی تر هم شدیم. این از برکت عقل است. عقل است که انسان اشرف مخلوقات ساخته، عقل است که انسان حاکم بر طبیعت ساخته. اگر از عقل نداری اشرف مخلوقات نیستی. اگر عقل نداری پس چی میفهمیم؟ عقل داریم. یک سمینار جدا، یک سمینار جدا، مقصد از اون محاسبات اگر نکردین یک سمینار سر عقل واس میگیریم. اگر او رقم محاسبه کردین در این چیزا کفایت میکنه. واسه فهمیدن خواص اشیا، خواص اشیا حرکتش میفهمیم. مثلا اون کیمیا میخونی خواص فیزیکی ماده است، رنگ و بو و جلا و درجه سختی و نقطه غلان نقطه زبان کثافت اینا رو میفهمیم. رو خواص کیمیاییش هم میفهمی، اکسیدیشن هم میفهمی، ردکشن هم میفهمی، روابط هم اینا کار عقل است. عقل این توانایی رو برای انسان میده. و باز در اون سمینار عقل سر رشد عقل گپ زدیم، یکیش علوم طبیعی است که عقل پیش ما رشد میده. و می خاطر ارسطو وقتی اکادمی نشته جور کرده بود، افلاطون اکادمی جور کرده بود، در بالایش نشته کرده بود که اگر ریاضی نمیفهمی داخل نبیا، اگر هندسه نمیفهمی داخل نبیا، تو هیچ عقل نداری، اینجا جای تو نیست. یعنی پایه اساس ریاضی و هندسه و اینا، بعدش فیزیک و اینی علوم است. یکی از دلایل رشدش است. ریاضی نمیفهمی عقل نداری. من پیش از یک سمینار تشکیل بدم، آیا ریاضی میفهمی؟ نمیفهمی. نمیفهمی کار عمده عقل پیشت خراب است. یک تعداد مردم ما دیدن او ریاضی، ای وای ریاضی چقدر سخت از ریاضی. اولین برداشتی که میفهمم بیچاره از کمبود عقلم رنج میبره. خفه نشن ولی استاد، ما ریاضی رو چه رقم یاد بگیریم؟ بر جور کردیم خیر کل ریاضی رو درس دادیم، حساب تا انتگرال خدمتگارتان است، مقصد شما استفاده کنین، هندسه رو هم کل مزامین رو جور کردیم، ولی ریاضی یاد بگیره. خب چی میکنه؟ خواص اشیا رو بر ما یاد میده، تاثیر اشیا یکی بالای دیگه، کی بالای هیچ. مثلا عقل از بر ما یاد میده که آب 100 درجه حرارت بیتی فشار 1 اتمسفر باشه جوش میکنه، ولی اگر فشار کم شد 11 متر بالا رفتی 1 میلی متر ستون سیماب کم میشه، جوش هم نقطش پایین‌تر میاد. سعی کنین عقل از این دقت ها رو بر ما یاد میده. عقل سبب استنباط و استنتاج میشه که ما یک موضوع را سرش فکر میتونیم نتیجه گیری کرده میتونیم. اگر عقل نباشه ما هیچ خوب نتیجه گیری از قضايا کرده نمیتونیم. و استقرا و قیاس، شما میفهمین کل استنباط های ما معمولا سر زمین دو تاست. عقل خودش خود به خود با وجود نمیه، نقص شمیس، ناجوانی شمیس، یا شاید ارزش شمیس. میگه بان دیگه تو مهوش وری خود به خود بیایم قدر ما کس نمیفهمه. عقل باید ما با وجود بیاریم، رشد بتیم، به مرحله کمالش برسانیم. اما متاسفانه اکثر مردم دنیا بی عقل است. یک تعداد عقلای خرد داره، سنجش داره. باز امتحان بگیر خودت میفهمی که تو عقلت به اندازه 2 سال است، به اندازه 4 سال است، 6 سال است، 7 سال است، 18 سال است، 22 سال است. عقل ما یک تعداد عقل نداریم، علت بدبختی جهان و مردم ما. یک تعداد کم عقل داریم، یک تعداد عقل داریم استفاده نمیکنیم. عقل مثل موتر است، داری بعضی وقت تو پیاده میری هیچ موتر استفاده نمیکنی، ولی خوبترین وقتش است که عقل داریم به کمالش برسانیم و از او عقل استفاده کنیم اگر میخواییم نجات بدیم خود از جهان کل چیز.